بعضی نماز میخوانن، روزه میگیرن، لکن با بیفکری بهره نمیبرند. یعنی ابلیس آنها رو قانع کرده به حفظ قالب، فقط قالب رو نگه دارن، قانعن، میگن بس همه چی حله. این که من درست شدم یا نشدم، اعمالم درست شد یا نشد، فکر نمی کنم. گروهی هستن که شیطان آنها را قانع کرده به این که نگاه میکنن به قالب بی محتوای یکی مثل من و آنها را متقاعد میکند که این قالب چه سود، پس تو قالب هم رها کن. این خب بدتر شد. اونها قالب خالی گرفتن، محتوا ندارن، ولی قالب دارند، یک قدم به درست و به خوب نزدیکترند. ولی تو که قالب هم انداختی، تو که دیگه حالت خرابتره و بدتره. این گروه دوم. و گروه سوم، الله به اونها رحم بکنه و مورد عنایت خودش قرارشون بده و ما را از جمله آنها قرار بده. کسانی هستند که درک کردن که این اعمال برای چه هست و به چه منظوری هست، اعمال را طبق شریعت، طبق سنت رسول الله، بدون کم و زیاد، بدون مداخله از جانب خود انجام میدن و دنبال هدف و حاصل اون هم هستن. اینها رو اگر ما نگاه بکنیم دور بر خودمون امروز میبینیم. راه حل این که شما یک کار مفیدی انجام میدهی و میبینی که اون کار مفید در تو اثر نکرده، این نیست که مطلق کار را رها بکنی. باید بررسی کنی ببینی دستانداز و مانع این چیه که این کار خوب در تو اثر نمیکنه. اصل این است که ورزش وقتی کسی میکنه سالم بشه، این اصل اینه، سبب سلامتی بشه، سبب نشاط بشه، سبب خرمی بشه. خب تو اگر ورزش میکنی ولی باز هم خمول هستی، نه که ورزش مشکل داره، برو ببین موانع چی هست، چرا این کارهایی که تو انجام میدی در تو اثر نمیکنه. شاید به نحو احسن نیست، شاید موانع دارد، شاید وقتش درست نیست، شاید تغذیه تو سالم نیست. اینها چیزایی است که باید مورد بررسی قرار بگیره. نه اینکه آدم بیاد بگه نه من 10 روز اومدم یا این وقت اومدم 10 سال اومدم کار کردم ورزش کردم هیچی نشد. اینا همش بی خوده. یکم بررسی کن. چیزی که تمام عقلا پذیرفتن آدم نمیاد باش مخالفت بکنه تا چه برسد و به چیزی که الله فرمایش کرده که اون مؤثر هست، که الله در فرمایشش خطا نمیکنه. الله میفرماید این کار را شما انجام بدید این گونه خواهید بود. میبینی که حاصل نشد، خودتو بررسی کن. ایراد از تو هست، ایراد از نحوه کار تو هست، نه از حکم الله.